الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بإذن الله تعالى این حلقه 71 از آموزش کلمة التوحید، كلمة الطيبة، كلمة الإخلاص، كلمة التقوى، عروة الوثقى، لا إله إلا الله محمد رسول الله می باشد که معنی این کلمه نیست معبود برحق بجز الله و محمد رسول الله می باشند صلی الله علیه و سلم. ما در چندین حلقه های گذشته شرط پنجمین صحت لا اله الا الله را بیان نمودیم که این محبت است و البته مسئله محبت را به نهایت به یک شرح با تفصیل و وسیع به شما بیان نمودیم و دانید که همین محبت ضدش کفر است. ضد محبت این بغض است یا که کره است و همین بغض و کره وقتی که در انسان به وجود می آید محبت نابود می گردد. برای همین علما میگن کفر البغض و الکره، کفر بغض و کفر کره. معنای بغض و کره چیست؟ یعنی تعریف بغض و کره. بغض این شکننده محبت است. علما میگن مباغضه و تباغض یعنی بغضی که از دو طرف به وجود می آید به مانند صیغه مفاعله. ضد تحابب یعنی بغض این ضد محبت است، اما کره به فتح کاف کره یا که به ضمش کره گوید هم هر دو لغت هم جایز است. این ضد حب است و ضد رضا است که هر دوی این عمل وقتی که در انسان به وجود می آید کفر است. البته بغض و کره، بغض الله، کره الله، بغض رسولش، بغض قرآن، بغض دین، بغض سنت، بغض و بدبینی و کره و بدبینی چیزی که رسول الله صلی الله علیه و سلم آوردند. فرق نداره که این چیز چی باشد. یکی از چیزی که رسول الله صلی الله علیه و سلم آوردند این همه شکننده اسلام است و انسان را کافر میکند. البته برای این که بغض و کره این شکننده محبت است و این کفر است، دلیل های از قرآن و سنت به نهایت زیاد است. اولا دلیل ها را از قرآن ذکر میکنیم که بغض دین و رسول و البته قرآن سنت این کفر است، چگونه که الله سبحانه و تعالی در سوره توبه آیه 48 ذکر میکند: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم حتی جاء الحق وظهر امر الله وهم كارهون. تا که حق آمد و امر الله ظاهر شد و اما اونها این را بد دیدند، در حالتی که اکراه دارند، بد میبینند، بغض و عداوت به امر الله و حق دارند. که این آیت دلیلش اینجاست که الله سبحانه و تعالی در اینجا صفت کافران را نقل میکند و اینچون در سوره توبه میاد ولا ينفقون الا وهم كارهون. صفت منافقان است که نفقه نمی کنند مگرم در حالتی که نفقه کردن را بد میبینند. و کرهوا ان یجاهدوا باموالهم و انفسهم فی سبیل الله، و بد دیدند که در راه الله به پولهایشان و نفسهایشان جهاد بکنند. که این همه صفتهای منافقین و کفار است که در حالت نفقه کردن در دین الله بدشان می آید، در حالت جهاد کردن با نفسشان یا که با
پولشون بدشون می آید. ذلك بأنهم اتبعوا ما اسخط الله و کرهوا رضوانه. برای اون که میگه البته آنها پیرو شدند به اون عملهایی که الله سبحانه و تعالی در حق آنها را ناراضی میکند و بعد دیدن رضاگی الله را و کرهوا رضوانه فاحبط اعمالهم، به همین عملهایشون نابود شد. یعنی وقتی که آنها به عملهای پیرو شدند، به چیز پیرو شدند که این ناراضگی الله بود و رضاگی الله را بعد دیدند، عملهایشون نابود شد. سوره محمد آیه 28 محمد صلی الله علیه و سلم. این آیت هم آشکار ضرورت میکند که بعد دیدنی رضاگی الله سبحانه و تعالی و بعد دیدنی چیز از شریعت این کفر است، انسان را کفر میکند. و این چنین الله سبحانه و تعالی در سوره محمد صلی الله علیه و سلم آیه 8 و 9 میگه والذین کفروا فتعسا لهم و اضل اعمالهم. آنانی که کفر ورزیده اند برای اونها یک ناامیدی و بدبختی است و عملهایشان نابود میگردد. برای چی؟ برای اینکه ذلک بانهم کرهوا، برای اینکه اونها بد دیدند ما انزل الله، آن چیزی که الله نازل کرد، یعنی قرآن و رسولش را. برای اینکه قرآن و رسول را بد دیدند کافر شدند و عملهایشان نابود شد. فاحبط اعمالهم. الله سبحانه و تعالی به این نمود انسان ها حکم کفر کرد و عملهایشان را حبطه و نابود شده اعلان کرد به سبب اینکه اونها مرتد شدند، به سبب بد دیدن، به سبب بد دیدنی دین الله سبحانه و تعالی. و این چنین الله سبحانه و تعالی میگوید در صفت منافقین، از صفت منافقین به ما نقل میکنه، میگه ذلك بانهم قالوا للذین کرهوا. یعنی منافقین هم عادتا کسایی هستند که بعضی از شریعت را دوست دارند و بعضی شریعت را بد میبینند، خصوصا حق را بد میبینند. لقد جئناكم بالحق ولكن اکثركم للحق کارهون. به تحقیق ما به شما به حق آمدیم، یعنی حق را آوردیم، حق را فرستادیم، ولیکن اکثر شما از حق کارهون هستید، یعنی حق را بد میبینید. سوره زخرف آیه 78. این هم صفت منافقین بود. صفت منافقین این است که حق را بد دیدن. بزرگترین حق این توحید است. منافقین توحید را بد میبینند. سبحان الله. و این چنین در سوره مؤمنون آمده است که بل جاءهم بالحق و اکثرهم للحق کارهون، بلکه برای آنها به نزد آنها رسول الله به حق آمد ولیکن اکثر آنها یعنی منافقین بر حق یعنی بد بیننده حق هستند. الله المستعان. سوره مؤمنون آیه 72 همچنین آمده است. و این چنین الله سبحانه و تعالی ذکر میکنه و اذا ذکر الله وحده اشمئزت قلوب الذين لا يؤمنون بالاخره. و زمانی که الله ذکر کرده می شود، یگانه الله نام برده می شود، ذکر کرده می شود، قلب های آنانی که به آخرت ایمان آورده اند برنج می آید، درد می کشد. و اذا ذکر الذين من دونه اذا هم استبشرون. و زمانی که غیر الله را نام برده می شود اونها خوشحالانه با چهره های گشاد قبول میکنن. سوره زمر آیه 45. سبحان الله. پس این آیات ها دلالت میکند که کسانی که الله را، رسولش را، کتابش را یا چیزی از چیزهایی که رسول الله آورده اند بد میبیند، سنت را بغض دارد، کره دارد، عداوت دارد، کافر می شود. و در حقیقت این یک امر بزرگ است. و البته در این مسئله سخنهای اهل علم از علمای اهل سنت و الجماعت هم زیاد است.
امام محمد ابن عبدالوهاب رحمه الله در شکننده اسلام در کتاب خودشون نواقض الاسلام در پنجمین شکننده اسلام میگن من ابغض شیئا مما جاء به الرسول صلی الله علیه وسلم ولو عمل به کفر. هر کسی که ابغض بد ببیند، بغض داشته باشد به چیزی از آن چی که رسول الله صلی الله علیه و سلم آوردند، یعنی هر کسی که بغض و عداوت داشته باشد به یگان سنت رسول اکرم، به یگان چیزی که رسول الله از جانب الله آورده اند، گرچنده که عمل به همین چیز کندم کافر می شود. خودش یک عمل رو کرده شده است، عمل رو میگد که از سنت رسول الله است، از آورده رسول الله است، از دین است، از شریعت است، خودش عمل میکند اما بد میبیند، کافر است، به سبب بغضش کافر است. سبحان الله. ابن تیمیه رحمه الله شیخ الاسلام در کتاب صارم المسلول فی اقشات من رسول ذکر میکنند و میگند و یصدق بكل ما يصدق به المؤمنون لكنه يكره ذلك ويبغضه ويسخطه لعدم موافقة المراد ومشتهاه، ويقول أنا لا أقر بذلك ولا ألتزمه وأبغض هذا الحق وأنفر عنه، وتكفير هذا معلوم بالاضطرار من دين الإسلام والقرآن مملوء من تكفير مثل هذا النوع. ببینید هر کسی که تصدیق بکند به همه آن چیزهایی که مؤمن ها تصدیق میکنند، یعنی اگه انسان مسلمان باشد تصدیق بکند شریعت رو، همه آن جایی که مؤمنان تصدیق میکنند تصدیق بکند، یگان جا رو نمانده تصدیق بکند، یعنی راست شمارد، لیکن بعد ببیند بعضی از حکم ها رو، چیزها رو و بغض و عداوت نسبت بعضی از چیزها حکم های شریعت داشته باشد به سبب آن که این چیزها موافق و مرادی خواست این انسان نیست. البته در شریعت بسیار مسائل است و حکم ها هست، امرها هست و نهی ها هست که به بعضی از انسان ها به خواستش، به مرادش، به شهوتش راست نمی آید، موافق نمی آید. پس این انسان گرچنده که تصدیق می کند اما بدش می آید، از این حکم شریعت بدش می آید و این حکم شریعت را بد می بیند و بغض و عداوت نسبت این حکم دارد، موافق این حکم نیست، برای آنکه این حکم موافق این انسان نیست، موافق شهوتش نیست، موافق خواستش نیست. می گوید مثلا من انمین حکم را اقرار نمی کنم و من این را بد می بینم، بغض و عداوت می دارم و من همین عمل را انجام نمی دهم، ملتزمی همین حکم نمی شوم. پس میگن شیخ الاسلام که تکفیر این انسان یعنی کافر شماریدن این انسان، تکفیر یعنی کافر کردن کسی، کافر شماریدن انسان، تکفیر این انسان معلوم به اضطرار است از دین اسلام، یعنی چیزی بینهایت معلوم و مشهور است و قرآن پر از تکفیر این چنین انسان ها است و از تکفیر مثل این نوع است. سبحان الله. پس کسی که عمل کند به یک چیز اما بدش آید، این چیز رو قبول نکند، دوست ندارد، این کافر است. پس میگویند که بهوتی در کشاف القناع شرح الاقناع للحجاوي میگوید قوله ان كان مبغضا لما جاء به الرسول ولو لم يشرك بالله لكن ابغض السؤال عنه ودعوة الناس اليه كما هو حال من يدعي العلم ويقرر أنه دين الله ورسوله ويبغضونه أكثر من بغض دين اليهود والنصارى، بل يعادون من التفت إليه ويحلون دمه وماله ويرونه عند الحكام ويرمونه عند الحكام. سبحان الله. ببینید میگند سخن شیخ که گفتند هر کسی که بدبیننده باشد آن چیزی که رسول الله آوردن، این سخن شیخ محمد الوهاب است که در پنجمین شکننده اسلام گفتند هر کسی که یکی از چیزی رسول الله آورده را بد بیند. در زیر شرح همین بهوتی میگوید که
گرچنده که به الله یک کس شرک نآورد، اما لیکن بد بیند سؤال کردن در مسائل الله را و در مسائل شرک را آموختن را بد بیند و بد بیند که مردم به سوی توحید دعوت کرده میشوند. انمین انسان میگن به مانند کسی که امروز حال بسیاری از مردم است که میگن ادعای علم میکنند و دعوا میکنند که همین توحید و همین علم از دین الله است، از دین رسول است، اما بد میبینند. آموختن توحید را، آموختن شرک را، آموختن دین را بد میبینند، به نهایت سخت بد میبینند. حتی از یهود و نصارا، از دین یهود و نصارا هم دیده علم آموختن شریعت را بد میبینند. و هر کسی که علم شریعت را میآموزد تو به درجه بد میبینند که هر کسی که علم شریعت را میآموزد آموزنده علم شریعت را هم بد میبینند. خون مالش را حتی حلال میکنند و به نزد حاکم ها به شکایت میرند و این طالب علمان را میگذارند. یعنی انمین میگن بغض است و انمین شکننده اسلام است. الله المستعان. پس این اگر در عصر این علمای گذشته باشد، در عصر ما مردم به کدام درجه رسیدند و چی برسد در عصر ما به علماء سوء که دین الله را تلبیس کردند، تغییر می دهند، مردم را فریب می دهند و دین الله را با یک تغییرات به مردم می رسانند و مردم را از آموختن توحید، از پیرو شدن به رسول اکرم صلی الله علیه و سلم باز می دارند و نشر توحید را باز می دارند. و فتواهای امروزه اکثر این مفتیاتی که یا علماهایی که در زیر طاغوت ها کار میکنند، فتواشون موافق خواسته یهود و کفار است و اهل صلیب است. سبحان الله. ابن بطه رحمه الله در کتاب ابانه میگن که لو ان رجلا آمن بجميع ما جاء به الرسول إلا شيئا واحدا كان يرد ذلك الشيء كفر عند جميع العلماء. در کتاب ابانه که البته ابن بطه که از علمای متقدمین هستند میگویند اگر یک مرد ایمان بیارد به تمام به جمیع آن چیزی که رسول الله صلی الله علیه و سلم آورده اند مگرم یک چیز را قبول نکند و رد کند و به همین عملش کافر شده است در نزد تمام علما. پس برادرانم و خواهران موحدم، بارک الله فیکم، از این گفته ها به شما معلوم گشت که انسانی که یک چیزی که رسول الله آورده اند، یک امر، یک نهی، یک سنت که رسول الله آورده اند بد میبیند، بغض دارد، کره دارد، گرچنده که عمل میکند، این انسان کافر است و مرتد است به اجماع علما. اما امروز مرجعه عصر که الله خارشان بکند کوشش میکنند که این احکام را مردم نفهمند، کوشش میکنند که این سخنهای علما را تعویل و تحریف کنند و کوشش میکنند که دشمنان الله را مسلمان نامند و کوشش میکنند که مرتدان و کسانی که نه فقط یک حکم، هزارها حکم الله را رد میکنند، این را ولی الامر مسلمان میدن. امروزه حکام دموکراتیک خودشون را مسلمان میگن. این حاکم های دموکراتی، پرزیدنت های دموکراتیکی خودشون را مسلمان میگن، بعضش حج میکند، روزه هم میدارد، بعضش نماز میخواند، اما حکم دموکراتی میکند. از چیزهای رسول الله آورده، حکمهای رسول الله آورده به مانند
دست را بریدن در حالت دزدی، به مانند دره زدن در حالت زنا کردن یک دختر و پسری که شوهر و زن نگرفته است، یا که رجم کردن زن و مردی که زنا کرده است، یا که کشتن انسانی که لیواطه شده، لیواطه باز است، لوطی هست، یا که و غیره و غیره و غیره از حکم هایی که الله سبحانه و تعالی صراحتا آشکارا در قرآن نازل کرده است. همه اینها را رد میکند. نه فقط رد، بلکه بغض و عداوت دارد. میگد که این از ما نیست، این وحشت است، این وحشانی است، این از قوم بیگانه هست، یا که این حکم های قدیم الایام است، امروز عصر 21 است. عمومی این گپ‌هایشون و سخن‌هایشون باز می‌گردد به بد دیدن حکم الله. نه فقط این حکم‌ها را، حکم‌های عادی را هم اینها بد می‌بینند. حرام شدن شراب را هم بد می‌بینند. حرام شدن زنا را هم بد می‌بینند. حرام شدن ریبا را هم بد می‌بینند. پرستین خوران بد می‌بینند. اگر به این عادتاً که امری درونی است کم اعتبار بدیم، آشکار می‌بینیم که حجاب را بد می‌بینند. حجاب را بد می‌بینند. امروز در کوچه‌های تاجیکستان، در کوچه های ازبکستان تا به نزدیکی می گشتند مردم و تاجیکستان امروز می گردند، در بدر می گردند قسم به الله و می گویند هر کسی که حجاب پوشیده است جریمه می کنیم، یک بار تنبیه جریمه و بعد از این حبس می کنند. حجاب پوشان را می برند به ناموسش تجاوز می کنند. به خاطر چی این همه حرب، این جنگ؟ به خاطر اینکه همین حکم الله و رسولش را که حجاب پوشیدن و ناموس است بد میبینند. ریش ماندن را که سنت رسول الله است بد میبینند، میتراشند. برای اونها هیچ ضرری نآورده است، هیچ ضرری نیست، فقط اونها بد میبینند. از این عمل ناراحتند. ناراحتی از بدبینی به وجود میاد. از حکمهای الله، از توحید الله، از عبادت الله بدشان می آید. از ندای از آن بدشان می آید. بدنشان می لرزد. چگونه که آتاتورک لعنت الله علیه بدش می آمد. یک روزی نشسته بود که صدای اذان برآمد، غضبش برآمد، گفت چرا صدای اذان می برد؟ نابودش بکنید. تمام مسجدها را نابود کردند. اذان را مخفی می گفتند. آتاتورک و شاگردان آتاتورک امروز علمانی ها از تمام نمود شعار اسلام بدشان می آید و باز اینها خودشان را مسلمان میگن. هیچ مسلمانی ندارن. اینها مرتدند. چگونه که شیخ محمد ابن ابراهیم ابن عبداللطیف ابن عبدالرحمن ابن حسن ابن محمد ابن عبدالوهاب شیخ ابراهیم محمد ابن ابراهیم میگویند ای مسلمان ها، شما هیچگاه انتظار نشوید یا گمان نکنید که یک نفر کافر به بالای شما می آید و میگوید که ای مسلمان ها کافر شوید، از همین روز بعد شما باید کافر شوید. این واقعه این چنین هیچگاه نمی شود. میگند کافر شما را این چنین گمراه نمی کند، شیطان این چنین شما را گمراه نمی کند، بلکه کافر و شیطان از درون شما یک منافق را، یک مرتد را انتخاب می کنند و به واسطه همین منافق اعتقادی مرتد شما را گمراه میکنند. یعنی یک انسان را از درون خود مسلمان ها میگیرند، انتخاب میکنند که این نماز میخواند، این من خودم را، یعنی این خودش را مسلمان میگد، حج میرود، اما به حکم غیر الله حکم میکند، حکم غیر الله را افضل میداند، حکم غیر الله را مناسب همین زمان میداند، حکم الله را قدیم شده میداند، حکم الله را تشدد و سختگیری مینامد و از دیگر چیزهای رسول الله آمده بدش میآید و آهسته آهسته شما را به نام اسلام گمراهتان میکند. الله این شیخ بزرگوار را رحمت کند. این سخن را در کتاب قوانین الوضعیه
الحکم به قوانین الوضعیه در یک رساله نوشته کردند. بارک الله فیکم. پس امروز بسیاری از این حاکم هایی که در روی تخت موقتی نشسته اند از این دولت های دموکراتی، همه دولت های دموکراتی میبینیم که کفرش، یک نمود کفرش این کفر بغض است، کفر بغض و کفر کره است. و البته غیر این دیگر کفرها هم دارد، کفر مثلا امتناع دارد، کفر ایبا و امتناع، کفر تولی و اعتراض، کفر استکبار، کفر شک و جهل، همین نمود کفرها رو دارد و این یک نمود کفرها هم در اونا دیده می شود. اما افسوس که امروز مرجعه العصر با اکثر مردم تاثیر کرده اند و این بدبختان مرتدان رو ولی الامر خوندند. البته اینها هیچ ولی الامر نیستند، اینها مرتدانند و هر کسی که اینها رو ولی الامر میگه اینها مرجعه اند، مرجعه عصر حاضر. الله خارشان کند. ولی الامر مسلمان کسی است که مسلمان باشد و به حکم الله و رسولش حکم بکند. بارک الله فیکم. و با همین این حلقه رو به پایان میرسونیم و باذن الله در حلقه آینده به شما باقی مانده از مسائلی که تعلق به